یلدا خانم عزرا اومد، زمستونا هدیه آورد. شبا خیلی پاییز سا میباز چوریا رو شمرد. ننه میگفت اون قدیما شبایی چله کیفی داشت. آقا جونت برا همه کرسیا جلدی کار میذاشت. محستی گوش میدادیم و تا صبح همش نیناش. فامیلا دوری هم بودیم با لبی خندون، دلی شاد. خونچه برا عروس میبرد، هر کسی میشد شاد و ماد. خوراکیمون تا صبح فقط شیرینی و میوه بود ننه. زندگی ها ساده بودا، آقات با گیوه بود ننه. پسته و بادوم و آجیل تو هر خونه پیدا میشد. یخت دعا میکردیم و گره کوریامون وا میشد. به فالی حافظ میزدیم، راه را بهمون نشون میداد. همون روزا بود که دیگه من و صدا خر شد آقات. هندونه مندونا ننه سرخا شیرین بود قدیما. به هر دری که میزدیم خوشی میکرد ما را صدا. حالا دیگه شب و چله عشق و صفایی نداره. جای کرسی پیدا نمیشه کسی بخواد کار بذاره. فامیلا دیگه سال تا ما نمیبینن هم دیگه را. سایه همو با تیر میزنن. همه شدن از هم جدا. خونچه و مونچه کجا بود؟ عروس که پیدا نمیشه. پسرا دیگه زن نمیخوان. دلی دیگه شیدا نمیشه. چه دکترا چه تاجرش، چه این یارو حسن سیبیل. شبایی چله نمیرد، هیچ کسی دنبالی آجیل. قیمتی 1 کیلو آجیل، قیمتی پول خون آقا دست. اسمی پول تا بیاری سکته زده سو افتاده است. تمومی هندونا حالام بیمزه و سفیدولی است. محستی کس گوش نمیده، همه جا انجل جولی است. هیچکی دیگه تو خونشون کتابی حافظ نداره. تو مشکلاتی زندگی هر کی بگوی کم میاره. بی خیالی اون روزا ننه یلدا زمستون اوورد. شب آخری پاییز سا میباز چوریا رو شمرد.